ورژن 2. خب تمام طول پسامو میام اکتیو میکنم. خب رافع 20 این اضافه بود. اونم دیگه اومد کل این قطعه رو ماشینکاری کرد به استثنای سوراخ‌ها. سوراخ‌ها رو دیگه با برنامه دریلینگ ما میتونیم کارش رو انجام بدیم. برای اینکه تعداد برنامه‌هامون کمتر بشه میتونیم برنامه‌ها رو با هم دیگه ادغام بکنیم. اونایی که ابزارشون یکسان هستش میتونیم اینا با هم ادغام بشه. حالا اولین برنامه ابزار 20 بعدی 6. خب اینو اگه بخوام ببینیم با چه ابزاری استفاده کردیم، این ابزار 12 من حالا رینیم بکنم به اسم 12 ای فینیش هول اینم با 12